خب بریم سراغ جلسه 4 درس دوم. قراره که امروز یه مبحث گرامری رو با هم دیگه کار بکنیم. اگر قسمت قبلی رو ندیدین بهتون توصیه میکنم که حتما از اول اون ویدیوها رو ببینید. خب این بحث گرامری Simple Present WH Questions and Statements قراره که در مورد Simple Present یعنی حال ساده سوالایی با WH داشته باشیم، کلمات پرسشی که با WH شروع میشن و در واقع جملاتش هم یاد بگیریم. اول بریم فایل صوتی رو گوش بدیم، بعد بیام نکات گرامری رو براتون توضیح بدم. Exercise 5. Grammar focus. Simple present WH questions and statements. What do you do? I'm a student. I have a part-time job, too. Where do you work? I work at a restaurant. Where do you go to school? I go to the University of Texas. What does Amy do? She's a dancer. Where does she work? She works at a dance company. She travels, too. How does she like it? She loves it. I, you. Work. Take. Study. Teach. Do. Go. Have. He, she. Works. Takes. Studies. Teaches. Does. Goes. Has. WH question ها کدوم ها هستن و اون ادوات پرسشی که با WH شروع میشن مثل what یعنی چی، where یعنی کجا، البته how هم جز این کلمات هست، who هم همینطور، who، whose، اینا همه جز کلمات پرسشی هستن که با WH شروع میشن. به جمله اول دقت بکنید، میگه what do you do؟ کارتون چیه؟ I'm a student. I have a part-time job too. خب اول کلمه پرسشی رو میاریم، میشیم what، where یا هر چیزی، بعد do یا does بستگی داره، اگه سوم شخص باشه میشه does سوم شخص مفرد مثلا برای he و she و it، و اگر بقیه حالت ها هستش میشه do. بعد بقیه جمله where do you work؟ کجا کار میکنی؟ I work at a restaurant. توی رستوران کار میکنم. Where do you go to school؟ کجا مدرسه میری یا کجا دانشکده یا دانشگاه میری؟ I go to the University of Texas. میرم به دانشگاه تگزاس. What does Amy do؟ ایمی چی کار میکنه؟ نگاه کن، ایمی چون سوم شخص مفرده از does استفاده کردیم. ایمی چی کار میکنه؟ کارش چیه؟ She's a dancer. رقاصه. Where does she work؟ کجا کار میکنه؟ She works at a dance company. توی یه شرکت رقص کار میکنه. She travels too. مسافرت هم میکنه. How does she like it؟ یعنی نظرش راجبش چیه؟ چقدر دوستش داره؟ میگه she loves it یعنی عاشقشه. دقت بکنید برای صرف فعلا غیر از he و she و it که یه s آخر فعل میاریم، بقیه موارد کاملا همون حالت اصلی فعل رو میاریم. مثلا I work، I take، you study، you teach، you do، you go، you have. ولی وقتی حالت he و she هستش work میشه works کار میکنه، take میشه takes میگیره، study یعنی مطالعه کردن درس خوندن studies، teach میشه teaches، do میشه does، go میشه goes، have میشه has. حالا اگه بریم تو قسمت گرامر پلاس صفحه 133 همین رو کاملتر برامون توضیح میده. statements یعنی جملات در واقع خبری. verbs with he, she, it end in s. فعلایی که برای he و she و it هستن همونطور که گفتم تهش اس میاریم. مثلا میگیم he یا she walks، نمیگیم walk. I walk ولی he یا she walks.
یعنی راه میره، پیاده میره تو سکول، پیاده میره به مدرسه. ولی I, you, we, they walk to school. ولی ما یا من یا تو اینا میشه walk. Have, go and do are irregular with he, she and it. Have و go و do irregular یعنی چی؟ irregular یعنی بیقاعدن، یعنی اینطوری نیستش که به have آخرش s اضافه کنی میشه have، نمیشه has. go نمیشه goes یا آخرش s بذاری ای و s میذاریم. و do هم همینطور ای و s میذاریم. مثلا میگیم she has a class at 1 یعنی اون خانم یک کلاس داره ساعت 1. he goes to school at 9 اون آقا شب میره به مدرسه یا دانشکده. she does her homework before school اون خانم تمریناشو یا مشقاشو قبل از مدرسه انجام میده. خب حالا سوالی کردن با WH question چجوره؟ use does in questions with he, she or it and do with all the others. همونطور که گفتم برای he و she و it از does استفاده میکنیم، برای بقیه موارد از do. where does he, she, it live یعنی اون آقا یا خانم کجا زندگی میکنه. where do I, you, we, they live. Don't add s to the verb یعنی به خود فعل دیگه s اضافه نمی کنیم. Where does she live نمیگیم where does she lives. اگه s داره اون s مربوط به سوم شخص عملا میاد توی do میشه does. پس در نتیجه اینو نباید استفاده بکنیم. خب بریم این قسمت تمرین‌ها رو انجام بدیم که مربوط به گرامر پلاس هستش. Complete the conversations with the correct form of the verbs in parentheses. این مکالمه ها رو با شکل درست از فعل که داخل پرانتز هستش کامل بکنیم. خیلی هم ساده است، خیلی تمرین ساده یه قبلا نمونه اینو انجام دادیم. فعل have رو میخوایم برای I صرف بکنیم. گفتیم که غیر از سوم شخص مفرد یعنی he و she و it برای بقیه موارد عین همون فعل رو میاریم. پس میشه I have good news خبرهای خوبی دارم. مونا a new job مونا یک کار جدید داره یا یک کار جدید پیدا کرده. میشه چی؟ چون سوم شخص هستش she هستش در واقع میشه has a new job. How she like it گفتم که با WH question اگه بخوایم سوالی بکنیم بعد از کلمه پرسشی از do یا does استفاده میکنیم. چون she هستش از چی استفاده میکنیم؟ از does استفاده میکنیم و بعدش فعل رو کاملا به همون حالت میاریم. How does she like it درسته she likes هستش توی جمله مثبت ولی وقتی از does استفاده میکنیم در واقع اون اس برمیگرده میاد به does متصل میشه و در نتیجه اینجا نباید بگیم how does she likes it باید بگیم how does she like it. She loves it چون سوم شخص هستش یعنی عاشقشه. The hours are great یعنی ساعتهای کاری فوق‌العاده عالیه. What time هم جزء WH question ها هستش. خب پس میشه What time does she start چه ساعتی شروع میکنه کارشو. She starts به خاطر اینکه جمله پرسشی نیستش یه خبری هستش و میشه starts شروع میکنه at 10 ساعت 10 و finishes at 4. چون sh داره خوندنش خیلی سخت میشه اگه بگیم finishes خاطر همین تلفظش میشه finishes ساعت 4 هم تموم میکنه کارشو. مکالمه بعدی What you do What do you do شغلت چیه؟ I'm a teacher من یه معلمم. What do you teach چی درس میدی؟ I teach به خاطر اینکه سوم شخص نیست من درس میدم Spanish and English اسپانیولی و انگلیسی. Really واقعا my sister خواهرم teaches درس میده English too خواهرم هم زبان انگلیسی درس میده. نگاه کنید finishes و teaches تلفظش هم حتی فرق کنه finishes teaches. خب یه تمرین دیگه که تو همون صفحه 10 توی بخش گرامر داشتیم
اونو هم انجام بدیم. Complete these conversations. این مکالمات رو کامل بکنید. Then practice with a partner. بعدش با یه پارتنری، با یه دوستی تمرین بکنید. What do you do؟ درسته. کارتون چیه؟ I'm a full-time student. من یه دانشجوی تمام وقت هستم. I study the piano. من پیانو میخونم، یعنی در واقع دارم مثلا پیانو یاد میگیرم. And do you to school. To the Brooklyn School of Music. چون راجع به مکان داره حرف میزنه، پس حتما اینجا باید از where استفاده کنیم. Where do you do استفاده کردیم، بعد بقیه جمله. Do you go دیگه. کجا میره به دانشکده یا مدرسه یا هر چیزی، میگه I go to the Brooklyn School of Music. به دانشکده موسیقی بروکلین میرم. Wow. Do you like your classes? کلاساتو چجوری دوست داری؟ چقدر دوست داری؟ اینجا باید از how استفاده کنیم. How do you like your classes? چقدر دوست داری کلاساتو؟ میخوام بگیم them a lot، میگیم I like them a lot. خیلی دوستشون دارم. مکالمه بعدی. What تانیا do. تانیا چون she هستش، سوم شخص مفرد هستش، باید از چی استفاده بکنیم؟ و does استفاده میکنیم. What does تانیا do؟ تانیا چیکار میکنه؟ She's a teacher. معلمه. she میخوام بگیم درس میده. teach چون سوم شخصه باید یه es استفاده بکنیم. she teaches درس میده. an art class at a school in Denver. توی مدرسه یا مثلا توی یه دانشکده تو دنور کلاس هنر درس میده. and what about Ryan؟ Ryan چی؟ where he work. does he work؟ کجا کار میکنه؟ حالا work رو میخوایم برای سوم شخص استفاده بکنیم. he works کار میکنه for a big computer company in San Francisco. برای یه شرکت کامپیوتری بزرگ تو سان فرانسیسکو. does he do exactly دقیقاً چی کار میکنه؟ چی کار چی میشه؟ برای چی باید بگیم what does he do exactly. he's a web designer. طراح وب. he fantastic websites. چون طراح وب هستش، از چه فعل استفاده میکنیم؟ design یعنی طراحی کردن. he designs طراحی میکنه fantastic websites. وبسایت های فوق‌العاده‌ای طراحی میکنه. what Bruce and Ivy do. Bruce and Ivy چی کار میکنن؟ what do Bruce and Ivy do. they at an Italian restaurant. توی رستوران ایتالیایی کار میکنن. they هسته میشه work. it's really good. واقعا خوبه. that's nice. خوبه. is Ivy's job. میخوام بگیم کارش چیه؟ میگیم what is Ivy's job. شغلش چیه؟ well she manages the finances. مدیریت میکنه مسائل مالی رو. and Bruce و Bruce in the kitchen. تو آشپزخونه works کار میکنه. where does Ali work؟ علی کجا کار میکنه؟ he works at the university. توی دانشگاه کار میکنه. he a part-time job. یک شغل part time داره، شغل پاره وقت داره، میشه he has a part-time job. really واقعا what does he do؟ چی کار میکنه؟ he office work. he does office work. کار دفتری میکنه. how does it like it؟ چقدر دوستش داره؟ not much نه زیاد. but he some extra money to spend. یه مقدار پول اضافه داره برای اینکه خرج بکنه. but he has یا gets some extra money to spend. یعنی پول بیشتری یا پول اضافه‌ای به دست میاره برای اینکه خرج بکنه. خب اینم از این درس. تو ویدیوهای بعدی میریم سراغ قسمت بعدی کتاب و ادامه درس. اون ویدیوها رو از دست ندید.